خدا میگه ما انسان در رنج آفریدیم، ولی همون تنگنای شکم مادر خودش از همونجا آغاز میشد رنج تا وسیع شدن و تا این دنیایی که حقیقتا پر از مشکلات است. آیتی که از انشقاق هست میگه لترکبون طبقا عن طبق، ما یک مرحله تو مرحله دیگر میگذرونیم. ولی تنی صحت رو دادم با بیمارت میکنم. حاضر بسیار وقتت آسوده هم تا تکیه کده شدگی این تکیه رو ای دستت میگیرم. بین ولی در تنجی زندگی داری نارامت میکنم. ولی بسیار تیزبینی جوانی اینها را میگیرم. بین یک مرحله الله میگه مرحله دیگر میگذرونم. ما در قرآن همین واژه کلیم بگیم صبر 103 بار آمده است. 103 بار الله ما را فقط به صبر